بیاییم به آخرین باری فکر کنیم که یک داده علمی ناراحتمون کرده. انکار علم خیلی وقتا نتیجه کمکاری ذهن نیست، نشونه بسیج شدن ذهنه. مثلا اینه که ذهن جنگی شده، رفته تو فاز دفاع. یا سرراست‌تر اینکه چرا انکار علم به نظرم مسخره میاد. اگه انکار علم فقط جهل بود، راه حلش ساده بود، آموزش. اینکه در انباری رو قفل نکنم شاید خطرناک باشه، اما اینکه فکر کنم قفلش کردم اما در باز باشه خیلی خطرناک‌تره. ذهن اینو میپرسه که اگه این ادعا درست باشه چه بلایی سر من میاد. این همون تهدیدیه که گفتم. اما اگه انکار علم فقط حماقته، فقط نادونیه، پس چرا بعضی از باهوش‌ترین آدمایی که میشناسم تو همین دام میافتن؟ پس سوال فقط این نیست که چرا بعضیا علمو انکار میکنن. این سوال مهمیه، اما سوال واقعی و شاید ناراحت کننده تر اینه که چرا من وقتی به انکار علم فکر میکنم اول احساس برتری میکنم، نه کنجکاوی. بذاریم با یه اعتراف شروع بکنم. سالها من فکر میکردم کسایی که علمو انکار میکنن یه مشکل ساده دارن، اینکه اطلاعاتشون کمه. مثلا وقتی کسی میگه زمین تخته یا واکسن گزاز خطرناکه، من فکر میکردم مشکلش اینه که این آدم چیزی نمیدونه، اطلاعاتش یا سوادش کمه. و راستشو بخواین یه حس خوبی بهم میداد، یه حس برتری، حس اینکه خب من جزو آدم عاقلام، حس اینکه من مثل اونا نیستم. اما اگه انکار علم فقط حماقته، فقط نادونیه، پس چرا بعضی از باهوشترین آدمایی که میشناسم تو همین دام میافتن؟ نه آدمای کم سواد، نه آدمای بی اطلاع، آدمایی که تحصیل کردن، بلدن استدلال بکنن، میتونن ساعتها بحث بکنن، دقیق و منطقی فکر بکنن. اما وقتی پای یه موضوع خاصی وسط میاد، انگار مغزشون قفل میشه. یا بدتر، قفل شدن اصطلاح خوبی نیست، مغزشون خیلی هم پرقدرت کار میکنه ولی رو دنده معکوس. چرا یه آدم باهوش و مطلع که داری از معاشرت باهاش لذت میبری، یه جایی بحث برمیگرده میگه البته من برای بچه‌م واکسن نمیزنم؟ و یه بخش قضیه است. یه بخش دیگه‌ش اینه که این آدمای باهوش یا باسواد چطوری یا با چه روشی میخوان یه کشف علمی یا یه نظریه علمی رو انکار بکنن. این سوالا رو سعی کردم دنبال بکنم و چیزایی که پیدا کردم نه فقط جواب این سوال داد، بلکه منو مجبور کرد به خودم هم نگاه کنم. قبل از اینکه پیشتر بریم، کانال یوتیوب پرسه رو سابسکرایب بکنید. میتونید توی کانال عضو بشید، قسمت ممبرشیپ، و از من و کانال پرسه حمایت بکنید. همینطور لینک حمایت مالی، پشتیبانی مالی رو هم توی توضیحات ویدیو میذارم. ممنونم از همراهیتون. اینجا معمولا یکی میگه خب هممون بایس داریم، سوگیری داریم. دلیل انکار علم هم همین سوگیری است. شاید این جواب درست باشه ولی کافی نیست. چیزی که من متوجه شدم و راستش اذیتم کرد این بود که انکار علم خیلی وقتا نتیجه کمکاری ذهن نیست، نشونه بسیج شدن ذهنه. نه اینکه ذهن به اندازه کافی قدرت کار کردن یا حل کردن مسئله نداره، به اندازه کافی فعال نیست. مثلا اینه که ذهن جنگی شده، رفته تو فاز دفاع. و این یه نکته خیلی مهم و تکون دهنده است. تحقیقات نشون میده که توانایی شناختی بالاتر یا مثلا بگیم هوش بیشتر نه فقط جلوی انکار علمو نمیگیره، بلکه میتونه پیچیده ترش بکنه، محکمتر و باثبات‌ترش بکنه. یعنی چی؟ یعنی هرچی اون آدم باهوشتر باشه، سخت‌تر و سفت‌تر به موضوعش میچسبه و بهتر ازش دفاع میکنه. این بده. این یعنی ذهن قوی‌تر وقتی به یه نتیجه دلخواهش میرسه، ابزارهای بهتری داره برای دفاع ازش. بهتر انتخاب میکنه که کدوم داده رو ببینه، کدوم رو نادیده بذاره. بهتر میتونه منطقی به نظر برسه، حتی وقتی از قبل تصمیمش رو گرفته. اینجا من مجبور شدم یه سوال شخصی تر بپرسم، نه درباره اونها، درباره خودم. اینکه چرا انکار علم اینقدر راحت میشه موضوع تمسخر؟ یا سرراست‌تر اینکه چرا انکار علم به نظرم مسخره میاد؟
چرا وقتی میگیم ضد علم لحنمون شبیه کسیه که داره درباره حماقت حرف میزنه؟ این سوال مهمه، چون اگه انکار علم فقط جهل بود، راه حلش ساده بود: آموزش، اطلاعات بیشتر، ویدیوهای یوتیوب بهتر، توضیحات واضح‌تر. اما چندین دهه پژوهش نشون داده که این توضیح جواب نمیده. آدم‌ها با شنیدن اطلاعات درست لزوماً باورشون رو عوض نمی‌کنن. گاهی حتی برعکس، بیشتر به باورشون میچسبن. پس مسئله یه جای دیگه است. به آخرین باری فکر کنید که با اطمینان گفتیم که واقعاً نمیفهمم چطور میشه یک کسی این حرفو باور بکنه. حس اون لحظه رو یادتونه؟ اون لحظه فقط یک موضع عقلانی نداشتیم. یه چیزی از احساس هم توی همچین حرفی هست. یه جور فاصله گذاری، یه جور خط کشیدن. اینکه من این طرفم، اونا اون طرفن. و این همون جاییه که داستان پیچیده میشه، چون همون سازوکاری که باعث میشه دیگران علم و انکار بکنن میتونه باعث بشه من احساس کنم که من مسئولم از این خطا. و هیچ چیز به اندازه احساس مسئولیت خطرناک نیست. اینکه در انباری رو قفل نکنم شاید خطرناک باشه، اما اینکه فکر کنم قفلش کردم اما در باز باشه خیلی خطرناکتره. پس سوال فقط این نیست که چرا بعضیا علم و انکار میکنن. این سوال مهمیه، اما سوال واقعی و شاید ناراحت کننده تر اینه که چرا من وقتی به انکار علم فکر میکنم اول احساس برتری میکنم، نه کنجکاوی. اگه این احساس رو نادیده بگیریم، اگه فکر کنیم که موضوع انکار علم به شخص من ربطی نداره یا اینکه این حرفا درباره من نیست، دقیقاً داریم همون کاری رو میکنیم که اون انکار کننده های علم میکنن: نادیده گرفتن یه چیزی که تهدید کننده است. شاید نکته اصلا تو همین باشه، تو احساس تهدیدی که علم برای ذهن ما ایجاد میکنه. چون گاهی علم مجبورمون میکنه یه چیزی رو بپذیریم که دوست نداریم درست باشه. تصور کنین یه خبر علمی میخونین که فقط اطلاعات تازه‌ای نیست، نه شغل شما رو مستقیما تهدید میکنه، نه جونتون رو تهدید میکنه، ولی اون تصویر ناپیدایی رو که از خودتون دارین تهدید میکنه. اینکه من یک آدم معقول، مسئول، خوبی هستم. مثلا چی؟ مثلا یه مقاله میخونیم که میگه یه کاری که سالها عادی بوده، مثلا رانندگی با ماشین شخصی، مصرف یه محصول خاصی، یه عادت غذایی، یه چیزی توی سبک زندگی، اون مقاله میگه که این کار در مقیاس بزرگ تو سطح اجتماعی آسیبزاست. یا میگه تصمیمی که فکر میکردی آزادانه گرفتی یه تبعاتی داشته که خوب نیستن. مثلا هر روز با ماشین شخصی میری سر کار و تو اون آرمان شهری که داری زندگی میکنی وسایل حمل و نقل عمومی در دسترس هست. بعد یه مقاله میخونی که میگه نقش خودروهای شخصی تو آلودگی هوای شهر خیلی قابل توجهه. اینجا معمولا یه واکنش خیلی ظریف اتفاق میفته. اون مقاله رو انکارش نمیکنی، با داد و بیداد پرتش نمیکنی یه طرف. اولش فقط یه فشار کوچیک هست، انگار یه عضله کوچیک نامرئی تو ذهنت یه لحظه منقبض میشه، یه تهدید. ما معمولا دوست داریم که فکر کنیم باورهامون رو بر اساس بررسی کسب کردیم، نشستیم داده ها رو دیدیم، وزن کردیم، سنجیدیم، بعد تصمیم گرفتیم. اما بخش خیلی بزرگی از پژوهش‌های روانشناسی نشون میده که اغلب مسیر برعکسه. اول واکنشه میاد، بعد استدلالش از راه میرسه. حالا ذهن وقتی احساس تهدید میکنه وارد یه حالت خاصی میشه، حالت دفاع. تو این حالت دیگه سوالی نیست که این ادعا چقدر درسته. ذهن اینو میپرسه که اگه این ادعا درست باشه چه بلایی سر من میاد؟ اگه من واقعا در آلودگی هوا نقش دارم، پس من چه جور آدمی هستم؟ این همون تهدیدیه که گفتم. این احساس تهدید میتونه شکل‌های مختلفی هم داشته باشه، انواع مختلفی داشته باشه. میتونه یه تهدید اخلاقی باشه، اینکه با خوندن اون مقاله یا دیدن اون تحقیق فکر کنیم که من احساس میکنم آدم خوبی هستم، اما شاید اونقدر هم بی‌نقص نباشم. میتونه تهدید هویتی باشه، اینکه اگر این حرف رو بپذیرم از قبیله فکریم فاصله میگیرم، از آدمایی که با اونا احساس تعلق میکنم. من سالهاست که مدام دارم از تهدیدهای واکسن ها میگم، اگر الان نظرم عوض بشه چی میشه؟ بقیه چی میگن؟ یا اینکه میتونه تهدید عاطفی باشه، ترس برامون همراه بیاره، اضطراب، ناتوانی. تو یک چنین شرایطی انکار کردن اون داده علمی یا اون کشف علمی کارکرد پیدا میکنه. انکار اینجا دیگه یه خطای فکری نیست، بلکه یه مکانیزم برای تنظیم احساسات. توی چنین وضعیتی انکار معنی داره، حماقت نیست.
یه مکانیزمیه که باهاش از خودمون دفاع بکنیم. این بخشش سخته چون دوست نداریم بپذیریم، اما انکار اغلب حال ما رو بهتر میکنه. تو کوتاه مدت که قطعا جواب میده، مثل خیلی چیزای مضر دیگه تو کوتاه مدت خیلی خوب جواب میده، مثل پرخوری، مثل فرار کردن و غرق کردن خودمون تو سوشال مدیا، مثل مواد مخدر و الکل. اینجا هم اگه باور کنم که مشکل اونقدر جدی نیست، اگه فکر کنم دانشمندا اغراق میکنن، یا اگه فکر کنم که همه چیز سیاسیه، اضطرابم کمتر میشه. این یعنی انکار تو کوتاه مدت پاداش به همراه داره، کار میکنه و ذهن ما نسبت به پاداشهای کوتاه مدت فوق‌العاده حساسه. ممکنه بگیم که خب اینا احساساتن، علم که نیستن، عقل که نیستن. اما نکته دقیقا همینجاست. علم داره درباره دنیای واقعی حرف میزنه، دنیایی که بیرون از ما وجود داره. مثلا داره درباره تغییرات اقلیمی، درباره واکسن ها یا تکامل حرف میزنه. علم بیرونه. اما پذیرفتن علم یک فرایند کاملا انسانی و درونیه و آدمیزاد بدون احساس هیچ تصمیمی نمیگیره. پژوهش‌ها نشون داده که وقتی اطلاعات علمی با ارزش‌ها، با هویت یا با امنیت روانی ما در تعارض قرار میگیره، ذهنمون به طور ناخودآگاه از اون حالت ارزیابی بی‌طرف خارج میشه، میره تو حالت دفاعی. نه چون اون حرف بدیه، بلکه چون ذهن ما برای بقا تکامل پیدا کرده، نه برای فهمیدن حقیقت. اینم از اون حرفاییه که اگه گوشه ذهنمون داشته باشیم، بعضی وقتا رفتارها یا اتفاقایی که ظاهراً بی‌دلیلن یا به نظرمون غیر قابل فهمیدن میرسن، یهو روشن میشن. ذهن ما برای بقا ساخته شده، نه برای پیدا کردن حقیقت. پس انکار علم خیلی وقتا مسئلهش باور نداشتن به علم نیست، بلکه موضوعش اینه که من نتیجه و پیامدهای اون علم رو نمیخوام. مثلا ممکنه از نظر ذهنی بفهمم که تغییرات اقلیمی واقعیه، اما قبول نکنم که آدمیزاد توش نقش داره. چرا؟ چون پذیرفتنش مسئولیت به همراه داره، هزینه داره، ما رو مجبور میکنه به تغییر. به این میگن انکار ضمنی یا انکار ابزاری. یعنی علمو تا جایی میپذیریم که مجبورمون نکنه نگاهمون رو به خودمون عوض بکنیم. حالا برگردیم به خودمون. بیایم به آخرین باری فکر کنیم که یک داده علمی ناراحتمون کرده. نه اینکه سردرگم بشیم، گیج بشیم، نفهمیم چی میگه. ناراحت. اون لحظه اولین واکنش شما چیه؟ کنجکاویه یا مقاومته؟ اگه بخوایم با خودمون صادق باشیم، ظاهراً اغلب اوقات اولین واکنشمون مقاومته. و خب این یه سوال سختی به همراه داره که باید بپرسیم. من وقتی با یک ادعای علمی مشکل دارم، واقعاً دارم اونو بررسیش میکنم یا دارم از یه چیز دیگه‌ای دفاع میکنم؟ این تفاوت ظریفیه، اما واقعاً سرنوشت سازه. چون اگه انکار کردن یک پاسخیه که ذهن به تهدید میده، اون وقت قبل از اینی که سراغ اشتباه فکری بخوایم بریم، باید بپرسیم ذهن من از چه چیزی میترسه. اینجوری شاید کم کم بتونیم بفهمیم که وقتی تصمیم میگیره ذهن ما دفاع بکنه، دقیقاً از چه ابزارهایی استفاده میکنه و خب چرا بعضی ایده ها فقط اشتباه نیستن، بلکه در مقابل شواهد مسون میشن، شواهد دیگه روشون اثری نداره. تا اینجا گفتم که ذهن وقتی احساس تهدید کنه میره تو حالت دفاعی. اما دفاع دست خالی که نمیشه، ابزار میخواد. هیچ ذهنی نمیگه که من از ترسم دارم این واقعیت رو انکار میکنم. ذهن باهوشتر از این حرفاست. داستان میسازه، سوال میپرسه، استاندارد تعیین میکنه و مهمتر از همه یه طوری هم عمل میکنه که ظاهر همه چیز معقول به نظر برسه. پس باید ابزارهایی رو که ذهن آدم باهاش علم رو انکار میکنه بشناسیم. شناختن این ابزارها دو تا کارکرد داره. اول اینکه میتونیم ببینیم وقتی یه کسی داره از اینا استفاده میکنه، راحت‌تر میتونیم تشخیصش بدیم که تو اون لحظه یا تو اون بحث با چی طرفیم. آیا داریم یک بحث نظری و علمی میکنیم یا بحث چیز دیگه است؟ فایده دومش اینه که میتونیم یه مدلی داشته باشیم که استدلالای خودمون هم چک کنیم. چیزی که توی این ویدیو درباره قضاوت‌های اخلاقی هم بهش اشاره کردم، این که بتونیم به فکر کردن خودمون فکر کنیم. خب این ابزارها یا روش‌های انکار علم چیا هستن؟ شاید ما فکر کنیم که انکار علم یعنی مستقیم حمله کردن به علم با ادعاهای عجیب و غریب. اما در عمل وقتی نگاه می‌کنیم می‌بینیم بیشتر انکارها اینقدر زمخت و سرراست نیستن. معمولاً با یه جمله خیلی محترمانه شروع میشن.
من فقط دارم سوال میپرسم. این جمله خیلی معصومانه میگه که مگه علم با سوال شروع نمیشه؟ منم دارم سوال میپرسم. اما یه تفاوت ظریفی اینجا هست و اگه اینو نبینیم اصلا ممکنه نتونیم بفهمیم داریم درباره چی بحث میکنیم. سوال علمی یک هدف داره، رسیدن به جواب. سوال دفاعی هدفش یه چیز دیگه است، به تعویق انداختن جواب، یا اگه دقیق تر بگیم پیدا نکردن اون جوابی که دردسر سازه. اینجور مواقع استدلال اون آدم مثلا اینجوری شروع میشه که شما میگی آدما هم مثل بقیه موجودات تکامل پیدا کردن، چجوری فلان پدیده رو توضیح میدی؟ ببین من فقط دارم سوال میپرسم. تو پژوهش‌های مربوط به انکار علم این الگو بارها دیده شده. فرد از زبان شک‌گرایی اصطلاحاً استفاده میکنه، از زبانی که تو قدم اول خیلی منطقی به نظر میرسه، اما استفادهش برای این نیست که از طریق اون شکاکیت به حقیقت نزدیک بشه، بلکه میخواد با اون شکاکیت از حقیقت دور بمونه. این شکاکیت ظاهراً سالم و بی خطره، ولی تنها راه نیست. یک روش‌ها و ابزارهای دیگه‌ای هم هست که نشون میده هدف اون فرد کشف حقیقته یا اینکه میخواد از یک موضع از قبل معلومی دفاع بکنه. مثلا بحث تکامل پیش میره و یه جایی اون طرف میگه که علم همیشه در حال تغییره، پس چرا باید به این نتیجه اعتماد بکنیم؟ در ظاهر این حرف غلطی نیست. علم واقعا تغییر میکنه. خود دانشمندا هم مدام این حرفو میزنن. مثلا اون آدم میگه که علم همین چند سال پیش میگفت فلان چیز سالمه، بعد گفت مضره. خب از کجا معلوم که این یکی یافته هم چند سال دیگه عوض نشه؟ تا اینجاش این حرف عجیبی نیست. علم واقعا اصلاح میشه یا به قول خود دانشمندا پیشرفت میکنه. اما کسی که میگه علم همیشه در حال تغییره، یه ادامه پنهان هم توی ذهنش هست. میگه علم همیشه در حال تغییره، پس هیچ چیز قابل اعتماد نیست. اینجا دیگه شکاکیت یک ابزاری برای فهمیدن نیست، بلکه تبدیل شده به سپر یا یه ابزار دیگه. اگه اینقدر مطمئنن چرا 100% ثابت نمی‌کنن؟ اینم در ظاهر یک درخواست منطقی به نظر میرسه، اما یه مشکلی داره. علم اصولاً با قطعیت 100% کار نمی‌کنه. در واقع این درخواست قطعیت مطلق یه راهیه برای اینکه هیچ وقت مجبور نشیم یه چیزی رو بپذیریم. تو ادبیات پژوهش به این میگن انتظارات ناممکن. مثلا میگن که اگه واکسن واقعا امنه، چرا بعضی وقتا عارضه داره؟ همین که یه نفرم مشکل پیدا میکنه یعنی امن بودنش ثابت نشده. ظاهرا این حرف از احتیاط میاد، طبیعیه. کی دوست داره سر سلامتیش ریسک بکنه؟ اما استانداردی که برای اثبات این ادعا تعریف میشه، استانداردیه که هیچ چیزی تو دنیای واقعی نمیتونه تأمینش بکنه. با این منطق چون ممکنه تصادف بکنیم پس نباید سوار ماشین بشیم. چون جراحی 100% بی خطر نیست پس نباید عمل جراحی کنیم. اینجا اون قطعیت مطلقی که طالبش هستن ابزار اطمینان نیست، نمیخوان خیالشون راحت بشه، بلکه یه راهیه برای اینکه پذیرفتن اون یافته علمی یا نگاه علمی رو هی عقب بندازن. یعنی تا وقتی 100% ثابت نشده که هرگز هم ثابت نمیشه، میتونم بگم من هنوز قانع نشدم. به غیر از اینا یه ابزار محبوب دیگه بین کسایی که علم رو یا یه نظریه علمی رو انکار میکنن اینه که میگن یه دانشمند دیگه‌ای هم هست که مخالفه. باز هم در ظاهر این حرف منطقیه، اما اینجا معمولاً دو تا اتفاق میفته. اول اینکه وزن اجماع علمی اصطلاحاً اینو نادیده میگیرن. یعنی این رو نمیبینن که مثلا 100 تا متخصص یک نظر دارن، یه متخصص یه نظر دیگه داره. فرض هم اینه که هیچ کدوم از ما دو طرف بحث خودمون متخصص نیستیم. نکته دوم این که بعضی وقتا یک صدای حاشیه‌ای میاد نماینده یک اختلاف نظر معرفی میشه. اینو گاهی وقتا بهش میگن استدلال متخصص جعلی یا فیک اکسپرت. نه که اون فردی که به عنوان متخصص معرفی میشه احمقه، بلکه جایگاهش با اون چیزی که دربارش حرف میزنه همخون نیست. مثلا میگن شما میگین تغییرات اقلیمی به خاطر فعالیت انسانه، اما فلان دانشمند هم هست که میگه این چرخه طبیعی زمینه. اینجا دو تا چیز حذف میشه. یکی وزن اجماعه، دانشمندای مخالف چند درصدن، و دوم این که صلاحیتشون چیه. اون دانشمنده اقلیم شناسه، آخرین پژوهشش کی بوده، یا اینکه فلان دکتر گفته واکسن‌ها خطرناکن، اما وقتی بررسی می‌کنی می‌بینی که اون دکتر مثلا پژوهشگر ایمنی واکسن نیست، پزشک عمومیه. یا اینکه میگن دکتر اما اصلا دکتراش توی حیطه دیگه است، مثلا دکترای الهیات داره. اون اسم دکتر برای ذهن کافیه.
نه برای فهمیدن، بلکه برای توجیه کردن. به غیر از اینا شاید سخت‌ترین و خطرناکترین سیستم دفاعی تئوری توطئه است. توطئه فقط یه ادعای عجیب و غریب نیست، یه سیستم ایمنیه. چون وقتی باور بکنی که بر اساس یک نظریه توطئه همه چیز ساختگیه، دیگه هیچ شاهدی نمیتونه تو رو قانع بکنه. مثلا میگن کل ماجرای سفر انسان به ماه ساختگیه. اگه شواهدی باشه که ادعا رو تایید بکنه، میگن دیدی حق با ما بود. اگه شواهدی باشه که مخالف این ادعا باشه، میگن میبینی چقدر با قدرت پنهانکاری میکنن. این هم بخشی از پنهانکاریه. اینو پژوهشگرا بهش میگن self sealing belief، یا باوری که خودش رو حفظ میکنه، باوری که هر ضربه‌ای بهش بزنی تبدیلش میکنه به تایید خودش. یه نفر درباره واکسن فلج اطفال میگه که مشکل من خود داده های تحقیقات نیست، مشکل اینه که این داده ها رو چه کسایی جمع کردن. تا اینجا بحث هنوز یک شکاکیت سالمه. بله، باید حواسمون باشه که یک پژوهش از کجا تامین بودجه شده. اگه پژوهش درباره بی‌ضرر بودن سیگار اسپانسرش یه شرکت تنباکوییه، طبیعتاً مشکوکه. اما حرف از این جلوتر میره. میگن دانشمندا بودجه میگیرن، دانشگاه‌ها وابستن، مجله‌های علمی سانسور میکنن، پس طبیعیه که شواهد مخالف رو نبینی. اگر هم جایی شواهد مخالف رو دیدی، معلومه که جعلیه. اینجا یه اتفاق مهمی میفته. هر کدوم از این حرفا میتونه در مواردی واقعا درست باشه، اما از این لحظه به بعد با این استدلال اگه مدرکی ارائه بکنی، تو خود جزئی از توطئه‌ای. اگه مدرکی نیاری، جواب اینه که خب دیدی همه چیزو مخفی کردن. اگه 100 نفر موافق باشن، همه با هم هماهنگ شدن. اگه یه نفر مخالف باشه، اون تنها آدم شجاع داستانه. باور اینجا دیگه منتظر شواهد نیست، از قبل تصمیمش رو گرفته. این همون جاییه که توطئه یا تئوری توطئه فقط یک ادعای عجیب نیست، بلکه میشه یک سیستم دفاعی کامل. یه سیستمی که اجازه نمیده هیچ واقعیتی واردش بشه مگر اینکه اول تبدیل بشه به تایید خودش. اما یه نکته رو فراموش نکنیم. هیچ کدوم از این ابزارها فی نفسه غلط یا احمقانه نیستن. همشون توی جاهایی کارکرد دارن. لازمه ما شکاک باشیم. لازمه سوال بپرسیم. واقعا ضروریه که به ساختارهای قدرت بدبین باشیم. مگه کم دیدیم که یه شایعه عجیب و غریبی درباره کارهای مثلا فلان سازمان دولتی بعداً مشخص شده که واقعی بوده؟ اما مشکل از جایی شروع میشه که این ابزارها برای کشف حقیقت استفاده نمیشن، بلکه برای محافظت در مقابل حقیقت استفاده میشن و یه ذهن آموزش دیده و ماهر اتفاقا تو این کار ماهرتره. تحقیقات نشون میده که افرادی که توانایی استدلالی بالاتری دارن، وقتی تو شرایطی قرار بگیرن که هویتشون تهدید میشه، میتونن پیچیده‌تر و قانع کننده تر از باورهای دفاعیشون دفاع بکنن. یعنی عقل میشه وکیل باور، نه داوری که قرار اون باور رو داوری بکنه. خب اینا رو که گفتیم، استراتژی‌های انکار علم، اینکه علم همیشه در حال تغییره، پس به هیچی نمیشه اعتماد کرد. اینکه انتظار شواهد غیر ممکن داشته باشیم تا 100% ثابت نشه، من قبول نمی‌کنم. اینکه وزن اجماع علمی رو نادیده بگیریم، اینکه یه نفر اگه فقط مخالفه پس هنوز هیچی ثابت نشده، یا اینکه از متخصص جعلی استفاده بکنیم، یا تئوری توطئه. بعد از اینا خب باید به یه سوال خیلی سخت فکر کنیم، یه سوال خیلی شخصی و خیلی مهم. من وقتی میگم دارم سوال میپرسم، واقعا دنبال جوابم، یا دارم زمان میخرم که اون حرف، نظر یا موضع خودم رو رها نکنم؟ این سوال آزاردهنده‌ایه، چون مرز خیلی باریکی داره و راستش هیچ کس هم به جز خود آدم نمیتونه درست ازش خبردار بشه. این همون جاییه که اگه حواسمون نباشه، خیلی راحت خودمون رو در سمت عقلانیت میذاریم، در حالی که داریم فقط از چیزی محافظت میکنیم که دوست نداریم از دستش بدیم. پس بیاین این ویدیو رو با یه اعتراف دیگه تموم بکنیم. اون حس برتری که باهاش شروع کردیم، اون لبخند اطمینانی که من مثل اونا نیستم، اون خطرناکترین چیزه. چون انکار علم نشونه جهل نیست، نشونه جنگی شدن ذهنه و هوش بیشتر انکار رو قوی‌تر میکنه، نه ضعیف‌تر.
همون مکانیزمایی که باعث میشه دیگران علم رو انکار بکنن تو ذهن منم هست. ابزارهای انکار فی نفسه بد نیستن. مشکل وقتیه که برای دفاع ازشون استفاده بشه، نه برای کشف. پس سوال اصلی این نیست که چرا اونها علم رو انکار میکنن. سوال مهمتر اینه که من چطوری میتونم بفهمم که کی دارم دفاع میکنم و نه اینکه بررسی بکنم. شاید تنها راه مقابله با انکار علم این باشه که قبل از اینکه دیگران رو قضاوت بکنیم اول به خودمون نگاه بکنیم، بی سر و صدا، بدون قهرمان بازی. و این پذیرش شاید ناراحت کننده رو در خودمون ایجاد بکنیم که هیچ کدوممون اون قدری که فکر میکنیم در امان نیستیم. شاید اولین قدم برای محافظت کردن از خودمون همین باشه، قبول کردن این که واقعا نیاز به محافظت داریم. اگه این ویدیو براتون جالب بود ازتون میخوام که لطفاً ممبرشیپ های کانال یوتیوب رو ببینید و اونجا عضو بشید و از این طریق از من حمایت بکنید، یا اینکه از لینک های حمایت مالی که توی توضیحات ویدیو میذارم. و بعد اگر این ویدیو براتون جالب بود این یکی ویدیو رو هم ببینید که چرا قضاوت های اخلاقی آدما با هم دیگه فرق داره.